ما وارد ماه شعبان شدیم، ماه عبادت، ماه توسل، ماه مناجات. این را قدر باید دانست. این مناجات شعبانیه یک تحفه است. من از امام بزرگوار رضوان الله علیه سوال کردم، گفتم در این میان این دعاهایی که از ائمه علیهم السلام رسیده است، شما به کدام دعا بیشتر علاقه‌مندید و دل بسته اید؟ فرمودند به دعای کمیل و مناجات شعبانیه. این از دعاهایی است که من غیر از این دعا ندیدم که همه ائمه روایت شده است که همه ائمه این دعا را، این مناجات را می‌خواندند. این دلیل بر بزرگی این مناجات است که همه ائمه این مناجات را می‌خواندند. الهی حبلی کمال الانقطاع الیک و انر ابصار قلوبنا به ضیاء نظرها الیک. ماه شعبان یک چنین ماهی است. دلهای پاک، دلهای نورانی، دلهای جوان از این موقعیت بهره بگیرند، استفاده کنند، رابطتون رو با خدا قوی کنید. در این راه عظمت و عزتی که ملت ایران در پیش دارد، توجه به خدا و توکل به خدا و ارتباط با خدا یک نقش بزرگ و اساسی دارد.